اینکه چرا انسان همیشه درگیر تضادهای لاینحل و یا همون جنگ هستش، به این برمیگرده که ساختار فکر در انسان چگونه عمل میکنه. انسان در همه آگاهی موجود در اون چیزی که به خودش میگه من انسان هستم، هیچ چیزی جز فکر نیست. و فکر مهم نیست که در زن باشه و یا در مرد باشه. فکر فکره و فکر انسانی در واقع یک محصول ترکیبی است که در سیستم عصبی انسان به ظاهر بالغ به وجود میاد و اون محصول ترکیبی که ما بهش میگیم فکر انسانی، اون محصول که محصول نهایی سیستم عصبی انسان هستش، همه واقعیت ممکن رو در اون خودآگاهی خودش به وجود میاره و اون واقعیت رو ما به عنوان حقیقت در همون حیطه همون محصول ترکیبی میفهمیم و میگیم که این همه چیزی هست که وجود داره و انسانی به نام من و شما هم در همون محصول ترکیبی شکل میگیره. به عبارت ساده تر، این من و شما نیستیم، این زن و مرد نیستند که فکر رو به وجود میارن، بلکه اون پروسه پالایش فکر در سیستم عصبی انسان ضرورتاً کسی به نام من و تو رو به وجود میاره. این فکر هست که من و شما رو به وجود میاره، نه اینکه من و شما فکری رو به وجود بیاریم. ما هیچ فکری رو به وجود نمیتونیم بیاریم. این فکر هست که ما رو به وجود میاره. حالا هیچ فکری نه بده و نه خوبه. اصلا فکر در اصالت ذاتی وجودیش در هیچ گونه وزنی قضاوتی قرار نمیگیره. فکر ماده است، مثل هر ماده دیگه در جهان هستی که میخواد به بقای خودش ادامه بده، میخواد بقای خودش رو تحکیم بکنه و تداوم بده، مثل هر ماده دیگری در حیطه هستی. این ذات ماده است. اگرم که از یک شکل به یک شکل دیگه در میاد، این به معنی نابودیش نیست. هیچ چیزی نابود نمیشه، بلکه هر چیزی در تداوم خودش میتونه تغییر شکل بده، حتی به ظاهر اون تغییر ماهیتی بده که ممکنه اون ماهیت دیگه اون ماهیت اولی نباشه. پس فکر نه خوبه نه بده، محصول پروسه پالایش در سیستم عصبی انسان هست که ما بهش میگیم فکر انسانی. اون فکری که در اون پروسه پالایش کسی به نام من و شما رو به وجود میاره و در انعکاس های موجود در اون پروسه پالایش در واقع خودش رو مرتب تداعی میکنه،
خودش رو مرتب تکرار میکنه و در اون پروسه تکرار و تداعی به خودش قدرت بقا میبخشه. جنگ یکی از ضرورتهای اجتناب ناپذیر فکر در پروسه عصبی انسان هستش. اولا اینکه چرا این فکر در پروسه عصبی انسان به چنین مرحله میرسه که کسی به نام من و شما را به وجود میاره، این برمیگرده به این که فکر در زایش اون واقعیتی که در سیستم عصبی به وجود میاره، در اون واقعیتی که به وجود میاره باید شرایط بقا را هم به وجود بیاره. به عبارت دیگر بقای انسان در حیطه فکر این ضرورت رو ایجاب میکنه که انسان همواره در تضادهای لاینحل حرکت بکنه. این تضادهای لاینحل، این مشکلات لاینحل و ادامه دار و جابجا شده هستند که بقای انسان رو در واقعیت ترکیبی فکر در پروسه عصبی انسان لازم میکنه. پس اینکه ما چرا برخلاف حیوانات دیگر چنین فکرهایی داریم و این فکرها این همه مشکلزا هستند، بقای انسان در حیطه همین واقعیت زایی برمیگرده. اینکه این فکر ترکیبی مجبوره برای بقای انسان در حفظ و تداوم خودش در این سیستم عصبی این شرایط لازمه رو در تضادهای لاینحل خلق بکنه که زمان و فضا بخشی از اون هستن. شما نگاه کنید، اگر مثلا یه بچه 3 ساله اگر بخواد همیشه در همون حیطه ذهنیت فکر بسیار ساده و به اصطلاح فکر تقریبا حیوانی باشه که در کودکان ما میبینیم، اگر بخواد همیشه در همون سطح باقی بمونه، خب مسلماً با شرایط فیزیکی که انسان داره شانس بقاش تقریبا غیر ممکنه و میتونه نابود بشه. پس این که ما در گذشت زمان وقتی که به سنین بالاتر میرسیم و به چنین افکاری دست پیدا میکنیم، برمیگرده به ضرورت بقای فیزیکی ما در نتیجه سیستم عصبی ما. سیستم عصبی ما با بقای فیزیکی ما یک ضرورت پایاپای به وجود آورده و ما مجبوریم که در اون زمان و اون فضای ایجاد شده در فکر ترکیبی سیستم عصبی مجبوریم به چنین مشکلاتی، به چنین رنجهایی، به چنین مصیبتهایی دچار بشیم تا بتونیم بقای فیزیکی داشته باشیم. پس این مصیبت و این تضاد و این جنگ که محصول فکر ترکیبی در سیستم عصبی ما هستش، برمیگرده به بقای ما و این نه خوبه نه بده. این یک ضرورتیه که در سیستم بیولوژیکی ما به وجود میاد و این که ما بخوایم از شرش راحت بشیم ممکن نیست، چون از شرش راحت شدن با مرگ فیزیکی ما منتهی میشه.
یعنی این مرگ فیزیکی بدن انسان هست که پایان کارکرد اون سیستم عصبی در تولید اون فکرها هستش. اما چرا این فکرهای انسانی چرا به جنگ منتهی میشن؟ اصلا ماهیتشون جنگه، تضادهای لاینحله. چرا؟ فرق نمیکنه شما اصلا به چه اندیشه‌ای باورمند باشی، بگی حالا من صلح طلبم، بگی من مادر تریسا هستم، نمیدونم، بگی من نمیدونم فلان جنگجو هستم، جنگ طلب هستم، فلان آدمکش هستم، هیتلر هستم، این هستم، اون هستم، هر کی میخوای باش. میخوای نمیدونم پیامبر باش، عیسی و موسی و محمد باش، یا هر کسی دیگه میخوای باشی، بودا باش، مهم نیست. اون تضادهای لاینحل و اون جنگ ماهیت بنیانی و ذاتی محصول نهایی فکر در سیستم عصبی انسان هست. حالا چرا اینطور میشه؟ به خاطر اینکه فکر در سیستم عصبی انسان در یک کیفیت انعکاسی و آینه‌ای قرار میگیره، باستاب میشه و این باستاب یک خط مستقیم نیست که ایتونیم بره خط مستقیم و برگرده. چون فکر ماده هستش، نمیتونه خارج از چارچوب کلیت هستی باشه که همه موجودات موجود در خودش رو در بر میگیره و هستی کیفیتی دورانی داره. وقتی میگیم دورانی، این نیست که مثلا حالا یه دایره مسطحی باشه که بخواد اینطوری این مسطح بچرخه. دورانی که در هر لحظه اون زوایای چرخشش عوض میشه، مثل هر اتمی، مثل هر مولکولی، مثل هر سلی، هر سلولی. ببین همه اینا ماده هستن و فکر هم حرکتی دورانی داره که در هر لحظه دورانش دارای زوایای متفاوت هست. از اونجایی که فکر در انسان در این کیفیت حرکت میکنه، نمیتونه چیزی به نام حق و ناحق رو در واقع بگه اینجا حقه اونجا ناحقه و من فکر حقی هستم و اون فکر ناحقه. ببین اینطوری نمیشه. فکر نمیتونه حق باشه و خودش رو از ناحق جدا بکنه. نمیتونه بگه من صلح طلبم و خودش رو از جنگ طلب جدا بکنه، به خاطری که یک ماهیت و یک بنیان در یک دورانه و همون جایی که خودش رو در اون زاویه انعکاسی خاصی که خودش رو در رابطه با مرکزیتی که به دورش میچرخه حق میدونه، در 360 درجه همونجا ناحق میشه. اگر در این زاویه چرخشی خودش رو حق میدونه، در 180 درجه ناحق رو در اون طرف متصور میشه و اون ناحق در همون چرخشی که بخشی از اون فکر منعکس شده ترکیبی در سیستم عصبی انسانه میاد و جای حق میشینه. پس حق و ناحق، صلح طلب و جنگ طلب یکی هستش، یک ماهیته، یک فکره که صرفاً در زوایای مختلف، در زوایای چرخشی دورانی منعکس میشه، در اون چنبره حافظه انسان منعکس میشه. به خاطر همینه که هیچ صلح طلبی نمیتونه جنگ طلب نباشه
و هیچ جنگ طلبی هم نمیتونه صلح طلب نباشه. و چون صلح طلبی همون جنگ طلبیه، چون صلح همون جنگه و ماهیت فکر در تضادهای لاینحله، به همون علت همیشه جنگ که همون تضادهای لاینحل باشه ماهیت بنیانی و اساسی و ساختار واقعیت‌زای فکر انسانی است. این نیست که دیگه من دوست داشته باشم یا دوست نداشته باشم. این اینیه که هست. این چیزیه که هستش. این که حالا با این واقعیت چطور میشه تعامل کرد، چطور میشه به کارسازی رسید، اینا همه همون بخشی از همون تضادهای لاینحل هستش. ماهیت دیگری که این فکر در تضادهای لاینحلش به وجود میاره اینه که باید مرکزیت داشته باشه. تا مرکزی نباشه چرخشی هم وجود نداره، زوایایی هم وجود نداره. اون مرکزیتی که این فکر در انعکاس‌های دورانیش به وجود میاره کسی است به نام من و تو و او که این توهم رو داره، که این فکر رو داره، که این مرکزیت هست که این فکر رو به وجود میاره. این مرکزیت نیست که فکر رو به وجود میاره، این فکره که اون مرکزیت رو به وجود میاره. این من و تو نیستیم که فکر میکنیم و فکر رو به وجود میاریم و حالا فکر خوبی داریم یا فکر بدی داریم یا صلح طلبیم یا جنگ طلبیم. این ماهیت بنیانی فکر در تضادهای لاینحل هستش که من و تو رو در اون مرکزیت به وجود میاره. و این مرکزیت برای اینکه مرکزیت باشه باید همیشه یک مرز داشته باشه یا باید مرزهای گوناگون در رابطه با اون چرخش زاویه دار داشته باشه. به عبارت دیگر برای اینکه من و شما بدونیم که من هستم یا شما بدونی که شما هستی، اینکه این آقا بدونه که مثلا نمیدونم این حقه و اون یکی ناحقه، همیشه باید در اون فاصله و مرز حرکت بکنه و این مرز و فاصله و جدایی هست که بخشی جدا ناپذیر از همون تضادها رو موجب میشه، تضادهایی که باید همیشه لاینحل بمونن تا اون مرکزیت حفظ بشه. پس برای اینکه من بتونم من باشم هرگز نمیتونم از این جدایی خارج بشم. برای اینکه تو بدونی که تو که هستی و در رابطه با چه کسانی قرار داری و چگونه در این رابطه ها خودت میشناسی، باید همیشه اون فاصله حفظ بشه، اون جدایی حفظ بشه، اون مرز حفظ بشه و در این جدایی و مرز و فاصله یک ارزش زایی به وجود بیاد که تو رو تو بکنه و اون رو اون بکنه. و این تضاد باید همیشه وجود داشته باشه. پس ماهیت جنگ در انسانیت ماهیتی است در فکر و هیچ وقت صلحی وجود نخواهد داشت. اون چیزی که فکر به عنوان صلح میفهمه صلح نیست، جنگی است که دچار انقطاع میشه، در اون زاویه ها دچار انقطاع موقتی میشه و در حفظ مرکزیت و حفظ اون مرز و حفظ اون محیط دورانیش دوباره به تسلسل میرسه، دوباره وصل میشه. پس صلح
یک آتش بس موقتیه. اینکه چرا بین این انسان و اون انسان جنگ میشه، بین این ایده و اون ایده جنگ میشه، بین این ایدئولوژی و اون ایدئولوژی جنگ میشه، بین این منفعت و اون منفعت جنگ میشه، همه به این برمیگرده که اون آگاهی منتج شده از انعکاس‌های فکر در اون انسانی که در اون فرهنگ، در اون کالچر، در اون سیستم بر اساس اون آگاهی ها شکل گرفته، اونا چطور میخوان به خودشون تداوم بدن، برای اینکه ادامه پیدا کنن، برای اینکه تحکیم بشن، برای اینکه اون مرکزیت رو حفظ بکنن، اون کسی به نام من رو در حقانیت خود من حفظ بکنن، باید ببینیم که اون چگونه وارد این تضادهای لاینحل میشه که بتونه به خودش حفظ و تداوم بده. پس صلحی وجود نداره. جنگی هم به عنوان جنگ وجود نداره. ببینید این ماهیت فکر در خلق کسی به نام من و شماست. جنگ ماهیتشه، اون تضادها ماهیتشه. این که من بدونم من هستم، نمیتونم از اون کیفیت خارج باشم. اصلا به غیر ممکنه که بتونم بفهمم که این من هستم در رابطه با تو، اگر که اون ماهیت جدایی، تضاد، تناقض و جنگ وجود نداشته باشه. پس این کیفیت ماده است به عنوان محصول نهایی در سیستم عصبی انسان و مشکلی نیست که بخواد حل بشه. کیفیتش اینه. ما میگیم مشکله به خاطری که همون فکر در اون حرکت دورانیش میگه این جنگ، ما باید به صلح برسیم. این که این جنگ ما باید به صلح برسیم موتور حرکتی همون فکره. نه جنگی هست و نه صلحی. کیفیت دورانیش جز تضاد چیزی دیگه نمیتونه باشه. جنگ اینجا صلح اونجاست و صلح اونجا جنگ اینجاست. این جنگی که در بیرون هست که من بهش عکس العمل نشون میدم، این جنگ در درون خود من هستش. این که من دچار ذوق و شعف میشم که مثلا وارد یه صلح بشم یا وارد یه جنگ بشم، همه اینا در خود من، در اون سیستم فکری که در سیستم عصبی من داره کسی به نام من رو به وجود میاره، ریشش و منشأش اینجاست که در کلیت فرهنگ، در کلیت سیاست، در کلیت نظریه های انسانی به ظاهر خودش رو متبلور میکنه. چیزی بیرون نیست. هیچ چیزی بیرون نیست. همه چیز در همین جاست. تمامی این جنگ ها و این صلح های آرزو شده در همین جاست. در این سیستم عصبی هر انسانی است. انسان خوب و بدی وجود نداره. همه انسان ها همینطور هستن. این که چرا به ظاهر اون در اون وره و این در این وره و اون اینو میکشه و این اینو میکشه، به خاطر اون افکاری است که دارن در اون زوایای مختلف در جهت حفظ و حراست از خودشون هستن، اون آگاهی ها. پس برای اینکه فکر بتونه این کلیت رو حفظ بکنه، باید همیشه در یک تقاضا باشه. باید همیشه بخواد. چرا که تناقض وجود داره، تضاد وجود داره. اگر در این نقطه چرخش دورانی قرار داره، همیشه نوک پیکانش 180 درجه اونورتره
و در رابطه با اون تضاد هست که اینجا رو میشناسه. اگر خودش رو در این نقطه صلح طلب میدونه، این صلح طلبی به هیچ وجه نمیتونه کوچکترین معنی رو به وجود بیاره، کوچکترین واقعیت زایی رو به وجود بیاره، کوچکترین کسی رو به وجود بیاره که صلح طلبه، جز این که در همون چرخش یکسان جنگ طلب رو اونور ببینه. پس صلحی که اینجا خودش رو صلح طلب میدونه همون جنگ طلبه. نمیتونه بدون اون جنگ طلب اینجا صلح طلب باشه. اونی که اینجا خودش حق میدونه همون ناحقه، چون بدون اون ناحق نمیتونه خودش رو حق بدونه. و این تضاد لاینحل همیشه کیفیتی از نگرانی داره، کیفیتی از ترس داره. به عبارت دیگر محصول پالایش فکر در سیستم عصبی انسان یک کیفیتی از ترس‌های اجتناب ناپذیر، ضرورت یافته و همیشگی. اما این ترس چیه؟ این ترس چیه که میتونه من و تو رو در یک مقابله رو در روی جنگ و در جهت نابودی فیزیکی همدیگه قرار بده، یا این که میتونه من و تو رو در یک رویارویی به اصطلاح صلح طلبانه، آشتی جویانه و همکاری و عشق و محبت و دوستی قرار بده، و در آن واحد میتونه تنفر و دشمنی و تشنه خون همدیگه بودن و جنگ بکشونه. این ترس هیچ چیزی جز ترس در حفظ و بقای همون فکر نیست. فکر در همون مرکزیت زایی خودش به دنبال بقای خودش. پس ترسی که اینجا وجود داره ترس بقاست، ترس بقای اون واقعیتی که اون فکر میسازه، ترس از این که در اون چیزی که هست نابود نشه، ترس از دست ندادن اون چیزی که هست، و ترس از به دست نیاوردن اون چیزی که همواره در تقاضای بودنش هست. این ترس ماهیت فکر، ترس از دست دادن اون چیزی که هست و ترس از به دست نیاوردن اون چیزی که همواره در جهت بودنش حرکت میکنه. پس تمام جنگ ها و صلح ها، تمام دشمنی ها و آشتی ها در همه روابط انسانی زیر هر عنوانی، زیر هر ایدئولوژی، زیر هر مذهبی، تحت هر منفعت متصور شده‌ای در این ترس حرکت میکنه، چون این ترس همین فکر. این که مثلا من به یه نفر حمله میکنم و این جرأت و شهامت و حقانیت رو به خودم میدم که برم دیگری رو نابود بکنم، در اینه که ترس از بین رفتن اون چیزی که هستم در رابطه با ترس از به دست آوردن اون چیزی که میخواهم باشم در رابطه با نابودی طرف مقابل کمتره. یعنی ترسی ندارم که چیزی رو که دارم از دست بدم. پس نهایتا حمله میکنم، میجنگم، چرا که حالا
میترسم که اگر نجنگم اون چیزی رو که میخوام باشم به دست نیارم. و اگر من با تو تقاضای صلح، آشتی و دوستی میکنم، درست جهت این ترس عوض میشه. ماهیت ترس همیشه وجود داره، جهت ترس عوض میشه. همه به این برمیگرده که اون تصویرهایی که اون زوایایی که فکر در اون حرکت چرخشی وجود داره، اون تصویرهای بقای خودش رو چطوری داره منعکس میکنه. اگر من به تو بگم که من میخوام با تو صلح بکنم و نمیخوام به تو حمله بکنم، ترس از دست دادن اون چیزی که هستم خیلی بیشتر از اون ترسیه در رابطه با اون زوایای چرخشی، خیلی بیشتر از اون ترسیه که میخوام بهش برسم که اون چیزی که میخوام باشم. پس چون میترسم خودم رو در این چیزی که هستم از دست بدم، پس با تو وارد جنگ نمیشه. این ماهیت کلی فکره و در تمامی انسانیت، در کلیت آگاهی هایی که همین فکر خلقش میکنه، یکسان هستش. اینکه ایران به اسرائیل حمله بکنه یا حمله نکنه، یا اسرائیل به ایران حمله بکنه یا حمله نکنه، یا تلافی بکنه یا تلافی نکنه، اینکه با این وارد جنگ بشیم یا با اون یکی وارد جنگ نشیم، با این یکی صلح بکنیم یا با اون صلح نکنیم، همگی به همین ماهیت ترس در فکر برمیگرده. ترس از دست دادن اون چیزی که دارم، ترس از به دست نیاوردن اون چیزی که میخواهم داشته باشم. به همین سادگی. اما اینکه جنگی نباشه، تضاد لاینحلی نباشه و به اصطلاح این مشکلات همیشگی وجود نداشته باشه، این غیر ممکنه. به خاطر که در این ترس است که من و تو به وجود میایم و ما هیچ چیزی جز این ترس نیستیم. نمیتونیم از این ترس خارج باشیم. اگر من و تو این پدیده همه وجود من و تو رو بگیره که همه این عشقها و تنفرها یکی هستند، اون موقع با واقعیت هایی که همین فکر هم میسازه خیلی راحت تر میشه به کارسازی و کارکردی رسید. و کارسازی در فکر نابودی تضادها نیست. کارسازی در فکر انسانی چگونگی مدیریت ترس هاست. این که ما بدونیم ماهیت ما اینی هست که هست، حال باید بدونیم که ما در کدامین زوایای ترس قرار گرفتیم و اینکه چطوری میتونیم این ترس ها رو طوری مدیریت بکنیم که با ترس های طرف مقابل دچار یک حرکت موازی بشه، دچار یک انعکاس ظاهرا یک نواخت بشه، حتی اگر برای مدتی محدود، در زمانی محدود، در فضایی محدود، که بتونیم خودمون رو به جایگاهی برسونیم از همون زوایای چرخشی که بدونیم دیگه اون ترس در مقابل این ترس برتری داره و اون موقع با توجه به همون ترسا بتونیم رابطه لازمه رو در جهت بقای خودمون به مورد عمل در بیاریم.
این طبیعت انسان در فکر هستش.